سلام برابکس یوتیوب بچه ها، به چنل من خوش اومدین. آقا امروز میخواستیم بریم یه ولاگ براتون بگیرم، یه خریدی بکنیم با $20 آمریکا. ببینیم با $20 اینجا توی برزیل چقدر چیا میشه خرید. $20 به پول برزیل میشه تقریبا 100 ریال برزیل، یعنی تقریبا 5 برابرش میشه. بعد میخواستیم توی ایران هم یه سری خریدا بکنیم، ببینیم که اینا رو با هم مقایسه کنیم، ببینیم چقدر در میاد، فرقش چجوریه. اینجا ما فردا یه برنامه باربیکیو بازی داریم، سری کباب بازی میخواستیم بکنیم، میخواستیم بریم یه سری گوشت و اینجور چیزا بگیریم، بعد مقایسه کنیم ببینیم توی ایران با $20 چقدر میشه گوشت خرید. این فروشگاه هم که اومدیم فروشگاه هاگر، یه فروشگاه اینجا زنجیره‌ایه، بریم ببینیم چه خبره توش دیگه، چقدر میشه خرید کرد. برو بریم. انترادا یعنی اینتر بچه ها به برزیلی. دایی من داره چرخ دستی آماده میکنه. آقا من داشتم بیرون فیلم برداری میکردم، دایی یه سری خریدار رو زود کرده. اول داستان ودکا که حالا اینا رو نمیشه با قیمت‌های ایران مقایسه کرد. دستمال و ودکا رو چند گرفتی؟ 14 ریال. 14 ریال. این هم چیز با صبونه میخوری مثل مرباست. توضیح بده خودت. مرباست که خریدم 8 ریال. 8 گوجه ریال. فرنگی هم که این 4 تاش فکر کنم شد 3-4 ریال. اوکی. آقا اینجا هم شراباست، همه مدل قیمت داره دیگه، 64 تا، 90 تا، 24 تا. بچه ها تنوع شراب توی برزیل خیلی زیاده، یعنی شرابای مختلف وجود داره، قیمت‌های مختلف برای کشورهای مختلف. شرابایی که خود برزیل تولید میکنه قیمتاش خیلی پایینه، یعنی شما با 200-300 هزار تومان هم راحت میتونین شراب خوب بگیرین، بعد کیفیتش هم خوبه، یعنی فکر نکنید مثلا چیز آشغالیه. ولی شرابایی که مثلا از ایتالیا و فرانسه و اینا میاد، اونا قیمتاش بالاتره دیگه، مثلا شراب شیراز و اینجور چیزا. آقا این آبجو، این برند آبجو ایزنبان، این مدل ایپاشو ما اینجا پیدا نمی کردیم، الان اینجا پیدا کردیم، داییم گرفت بزنیم بر بدن. 5.50 ریال. آقا ودکا 13.90 تا. حالا این چیزها رو که ما نمیتونیم توی ایران با قیمت‌های ایران مقایسه بکنیم، ولی حالا تا هر جا هر چی که بتونیم و انجام میدیم. کوکاکولای اصل 9.49. کوکاکولای اوریجینال اصل 2 لیتری 9.49. آقا این هم همون ایزنبانیه که بهتون گفتم، این زردشه که ما همیشه پیدا میکنیم میگیریم، آبیش جا نیست. دونه ای 3.88 ریال. این هم که هاینیکنه، باکسش میشه 65 تا، دونه ای 5.49. این هم که بقیه آبجوهای دیگه است. کرونا سایز کوچیکش 4.89، بزرگش 6.89. بالا هم که کلن همه باکس های آبجوه. بچه ها اینجا یه فروشگاهیه که مردم بیشتر مقدار زیاد ازش خرید میکنن، یعنی باکسی و مثلا چیزای مقدار زیاد. اینجا یه تخفیف دیگه زده، باز آبجوی کایسر 2.99. همه قیمت آبجو داره دیگه. 2.99 یعنی تقریبا مثلا یه چیزی حدود 40,000 تومان ایران. آبجو دونه 40,000 تومان. بچه ها داریم میریم قسمت گوشت، اصل داستان، ببینیم اینجا چه خبره. بیکن 27.99، 31.99. بچه ها بیکن نسبت به اینکه چقدر گوشت داشته باشه، چقدر چربی داشته باشه، قیمتاش فرق داره. سوسیسا رو، اینا همه سوسیس های دستسازا، یه برندیه که حالت دستساز درست میکنه، وکیوم میکنن. گوشت خوک 17.74 تا. بچه ها اینجا برزیلی ها اینقدر گوشت زیاد میخورن، همیشه صفه قصابی ها. نگاه کنین، ما الان تو صف وایسادیم منتظریم که
نوبتون بشه. اینا هم که همه گوشت و استیک. چی گرفتی دایی؟ بیکن. سفر برای آقا مزه. بیکن 13 ریال و 6 تا. حالا اینو قیمتاشو من آخر میزنم. فعلا اینا رو خریدیم. فکر کنم همینا رو تو ایران بخری 1,000,000 خورده ای $20 رو رد کرده. آره خیلی بیشتر از این حرفا. فقط خود این میشه $20 بیشتر. بچه ها اینا همه گوشتای وکیوم و استیکی مدل‌های مختلف، قیمت‌های مختلف. استیک 8 ریال، یعنی تقریبا 100,000 تومان. ما داره کم کم نوبتمون میشه که برسیم به گوشتا. اینجا هم که زغال مغالاست. اینجا چون باربیکیو بازی و اینا زیاده، مردم همش زغالای بزرگ میگیرن و زغالا همه مقداراش زیاده و بزرگه. بچه ها لطف کنید چنل منو سابسکرایب کنید، لایک کنید، ویدیوها رو ببینید، برام کامنت بذارید، بهم بگید دوست دارید از چه موضوعاتی براتون ویدیو درست بکنم توی برزیل، از برزیلیا دوست دارید چی بدونید، راجع به چیه برزیل دوست دارید اطلاعات داشته باشید که من بدونم ویدیوهایی براتون درست بکنم که موضوعش جوری باشه که شما دوست داشته باشید. چاکری. با سالامی‌های دستساز چربم هست. چربیشو ببینید. آقا اینا تو سوسیس کالواس و اینا از همه چی گرونتره. هم قیمتشون این رو نزده. به خاطر اینکه اینا هیچ دستسازیه، نمیشه همینجوری درست بشه دیگه. کارخونه ای و اینا نیست. کارخونه ای هست ولی حالت دستساز تولید میشه. آقا اینا هم که همش سوسیس کالواس و بیکن و خوک و گاو و مدل‌های مختلفه دیگه. همینجوری ریختن رو هم. ما داریم گوشتمون رو مقدارش رو انتخاب میکنیم. من که زبون هنوز بلد نیستم. چقدر شد؟ 1 کیلو خورده ای شد. این بهترین گوشته. آقا این بهترین گوشته. 43 و 17. این همه استیک وزنش چقدر شد؟ 1 کیلو. بچه ها 1 کیلو گوشت 43 و 17، یعنی تقریبا 500,000 تومان. این هم خوکه. این هم 782 گرم 12 و 43، یعنی سی حدود 130-140,000 تومان. ما هر اندازه که بخوای از هر جاش میگی میبره. بچه ها این مقدار گوشتی که ما داریم میگیریم برای 3 نفر کلن. اینجا توی برزیل وقتی برنامه باربیکیوی چیزی هست مثلا میگن که چقدر مثلا گوشت بگیریم به ازای هر نفر، میگن 1 کیلو مثلا به ازای هر نفر گوشت بگیریم. بچه ها اینم کوستلا دنده است. 1 کیلو تقریبا 600 گرم 40 و 56. این هم میشه تقریبا نزدیک 400 خورده ای 500,000 تومان. حالا قیمت های دقیقش آخر براتون میزنم. بچه ها زغال داریم میگیریم. زغال قیمتش چنده؟ 15 ریال. بچه ها زغال هم قیمتش شد 16 ریال. بچه ها فکر کنم باید داستان $20 رو بیخیال شیم، چون یه ذره داریم زیادتر خرید میکنیم. از $20 بیشتر میشه. حالا دیگه یه چیز کلی حساب میکنیم دیگه. حالا من به همون اندازه سعی میکنم بگم توی ایران خرید بکنن که با هم مقایسه کنیم ببینیم مثلا چقدر میشه این چیزایی که ما اینجا خریدیم با چیزایی که مثلا تو ایران با اون مقدار مبلغ میشه خرید. دایم داره بازم سوسیس و گوشت برمی داره. آقا اینم ما گرفتیم 10 ریال و 85. این همه سوسیسی که همش گوشت خالصه 10 ریال و 85، یعنی تقریبا میشه فکر کنم 130-140,000 تومان با این کیفیت ها. ببینید تازه گوشت و چربی. چیه این دایی؟ نون با سیره. پاستا. نون یه جورایی نون سیره بچه ها. میذارن روی گریل و میزنن بر بدن، یعنی یه جورایی درست شده است. توش سیر و کره و اینا زدن، شما فقط میذاری روی گریل.
آقا ما خریدامون از $20 داره بیشتر میشه. یعنی یه سری خریدای دیگه هم برای خونه داشتیم که گفتیم اونا رو انجام بدیم، ولی خب یه مقایسه‌ای میکنیم دیگه با قیمت‌های ایران، ببینیم چه جوریه، چقدر گوشت میشه خرید. بچه‌ها فرر روشر هم اینجا یه استند گذاشته. این چقدر خوشگله. خب بچه‌ها خریدای ما تقریبا تموم شد. میخوایم بریم صندوق واسه حساب کردن. فیش و اینا هم براتون میذارم مبلغش رو ببینید چقدر شد. بچه‌ها یعنی این مقدار گوشت، این همه گوشت، باز هنوز این 3 تا نشده $20. یعنی فکر کنم مثلا شده باشه $17-18. این همه گوشت. شما اینو توی هر جای دنیا بگیرین مطمئنا خیلی بیشتر از این حرفا میشه. اینجا برزیل معدن گوشت دیگه، به خاطر همین گوشت خیلی ارزونه. بچه‌ها مطمئنم که با $20 توی ایران شاید فقط بشه اینو گرفت، این مقدار گوشت که 1 کیلو و 600 گرمه. حالا باید فیلم های اونم بذاریم بغل هم ببینیم که چجوریه، چقدر در میاد، ولی مطمئنم که تو همین حالت ها میشه. آقا گوشتو یعنی تقریبا حدود 3 خورده گوشت با یه دونه بسته سوسیس دستاس که بهتون نشون دادم، با زغالی که ما گرفتیم واسه فردا، واسه برنامه فردا، تقریبا شد فکر میکنم $24-25. بچه‌ها بریم سمت خونه ببینیم چندیم. خب بچه ها این شد خریدای امروز ما برای برنامه باربیکیو فردا. تقریبا 3 کیلو و نیم گوشته. این هم که اون سوسیس دستازه است که بهتون گفتم با یه دونه زغال بزرگ. این هم که فیشه خریدامونه $122 شد، تقریبا میشه همون $23-24. این هم که چیزاییه که خریدیم. حالا ببینیم با این مقدار پول با $24-25 چقدر میشه گوشت خرید توی ایران. سلام بچه‌ها، خوش اومدید به کانال یوتیوب شهروز. امیدوارم که حالتون خوب باشه. ما امروز اومدیم ببینیم که با $20 که تقریبا میشه 1,200 تا 1,300 توی هایپرمارکت های ایران، مثلا مثل دهکده پروتئین، ما چقدر میتونیم که مواد غذایی مثل گوشت رو تهیه کنیم و اون رو مقایسهش کنیم با قیمت گوشت توی برزیل. با من همراه باشید. خب بچه ها اینجا دهکده پروتئینه که انواع گوشتا رو داره. گوشت گوسفندی، گوشت گوساله، گوشت چرخ کرده، استیک، که ما حالا میخوایم ببینیم که با $20 یعنی تقریبا همون 1,200 تا 1,300 چقدر میتونیم اینجا ما گوشت بخریم. اینجا قسمت گوشتای بسته بندیشه که تقریبا الان این گوشت تقریبا در میاد 1,400. وزن تقریبش هم تقریبا 1 کیلو خورده ایه. این قلم داره توش که مبلغش میشه 1,400,000 که یکم گرونتر از بقیه گوشتای دیگه است، اونایی که حالا استخون دارن. خب بچه این گوشتی بود که من خریدم از هایپرمارکت و اینم فاکتوریه که گرفتم. حالا البته اینجا من 2 مورد دیگه اضافه تر گرفتم، ولی بخوام فقط گوشت رو حساب کنم یه چیزی حدود 1,500,000 تا 1,600,000 شد، یعنی تقریبا بیشتر از $20 که مقدارش هم الان اینجا براتون گذاشتم که وزن هر کدوم یه چیزی حدود 1 کیلو تا 1 کیلو خورده ای بود. گفتم اینم براتون بذارم و تقریبا این قیمت بیشتر از $20 شد، تقریبا بین $20 خورده ای تا $30 شد این مقدار گوشت.